بامیان، شهر بودای افغانستان، شهری که دهها آثار باستانی را در خود جا داده است که باعث شده دهها گردشگر داخلی و خارجی به شهر بودای بامیان سر بزنند. ما امروز هم آمدیم به ولایت بامیان، به نزدیکی مجسمه شامامه اگر اشتباه نکنم. اینجا بیشتر سیاحین یعنی گردشگران از دیگه ولایت افغانستان آمدن که ما میخوایم بیشتر از اونا بپرسم که بامیان چگونه یافتن، بعد از او در مورد ازی بودا ازشان پرسان میکنیم. بسیار تشکر. سلام علیکم. تشکر. سلامت باشین. خوب هستین؟ سلامت هستین؟ سایه را انتخاب کردین؟ خیلی همه جایش لذت بخش است، هم سایه هم اگر آفتاب. دفتر استاد چه مشکل نداره. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ لطف کردین. نامتان چی است؟ من شفیق نامدار هستم. بسیار خوب. از باشنده‌های بلخ هستم. بسیار خوب. اینجا بفرمایید. قربان میشم. داستان نویس هستین؟ آره چه آره. زیبا. مهربانی. چگونه یافتین بامیان؟ قبلا هم بامیان آمده بودین؟ ما یا بیشتر کل هموطنای ما منتظر یک فرصت هست همگی که با مساعد شدن اندکترین فرصت قسمی که شما علاقه گرفتین آمدین دنبال تصاویر میگردین. ما هم همینطور اول از جاذبه‌های داخلی وطن خود ببینیم. در قدم نخست بامیان آمدیم و اگر فرصت یافت بعداً بدخشان، واخان، نورستان جایا را هم ببینیم. برای ما خیلی تازگی داره، حس میکنیم که در جایی هستیم که با تاریخ، با فرهنگ که خود سر و کار داریم و در این فضا که نفس میکشه واقعا برای ما لذت بخش بار است. نخست است؟ برای ما بار نخست است. بله. در مورد بودای بامیان خواندین چیزی بیاد دارین؟ خوشبختانه حال دسترسی به اطلاعات در این عصر خیلی ساده است. ویکی‌پدیا یا گوگل سرچ کنین طبعا میفهمین که از تاریخ سلسال و شمامه و شهر غلغله و شهر زاک و بند امیر ساده است دیگه. ضرور نیست که حالا ما دنبال کتاب‌های تاریخ بگردیم و دنبال تاریخ‌دانا یا راهنمایی که ما و شما را راهنمایی کنم میتونیم ببینیم و بعدا در موردش. شما داستان نویس هستین، امروز آمدین از نزدیک بودا را دیدیم، به خصوص بودای شامامه را. چقدر این بودا در حال تخریب شدن است و از جلوگیری صورت نمیگیرد؟ چقدر میتونه زیان کلان برای تاریخ افغانستان، برای ازی بودا برسانه؟ من خود نظر کارشناسانه و فنی نمیتونم در مورد آبدهای تاریخی داشته باشم که چگونه افت مراقبت شود، ولی یک چیز دیدم. مثلا من جاذبه‌های توریستی در کشور چین دیدم، دیوار بزرگ چین دیدم مثلا در کشور هندوستان، ولی صمیمیت و این صداقت که بودای بامیان و یا دیگر جاذبه‌های داخلی با گردشگر این تماس اونسه را که میتواند در او به خاطر که اونجا مصنوعی کار شده، مثلا سنگ و کاشی و موزاییک، این دیگه صدای قرنا را مانعش میشه که به گوش آدم برسه. از دید شما حفظ مراقبت از این بودا چقدر است به نظر شما؟ این خود تقریبا حفظ مراقبت چی که به حال خود گذاشته شده دیگه. این مثل که دیوار مدائن از بودن خود دفاع میکرد، از هویت خود دفاع میکرد، حال بودای بامیان، شمامه و سلسال و دیگه آبدات چی در بامیان و در بال خود گذاشته شده. مثلا من یک مثال میتونم وقت شما را نگیرم، وقت دیوار بلخ آدم ببینه، اما صمیمیت و هم سادگی از او خیلی به دل آدم چنگ میزنه تا اینکه دیوار بزرگ چی نبینه. اگر او هم حفظ شود، شاید زمانی اگر زمین مساعد شود، مطمئن هستم ارزش که از این برای یک کشور بگین به ویژه به افغانستان چقدر است؟ معلوم دار از بود اقتصادی و بزنس که امروز میبینن که در جهان رسانه ها، ادبیات، هنر، تمام چیز به جنبه بزنسش دوباره برمیگرده. این هم صرف اگر از بود بزنس هم اگر مد نظر بگیریم اونطور یک شرایط باشه فکر میکنم پولی بسیار زیاد میاد. خیلی. شما وقتی که وارد از اینجا شدین تیکت گرفتین؟ بله، اما 100 افغانی از ما چه گرفتن و بسیار پیشانی باز دادن و باید بتیم، چون که ممکن برای حفاظت از مصرف شود. بسیار تشکر. لطف کردن. موفق باشین. مهربان. بیشتر گردشگرایی که اینجا به بامیان میآیند نخست به شهر بودا میآیند، به خاطر از اینکه بودا در مقابل بازار خود ولایت شهر بامیان است که در مقابلش میدان هوایی بامیان است و مقام ولایت است، و ادارات دولتی بامیان در مقابل خود بوداست و هر گردشگر، هر توریستی که وارد بامیان میشه، زیبایی های بامیان باعث میشه که
گردشگر را بر خود جذب بکنه و ما تلاش میکنم که امروز از این مسیر با بالا شوم و به شما بگویم که چگونه داخل بودا میشیم تا بریم به سر بودا که اونجا راه داره و پس دوباره از اونجا پایان میشن. هر گردشگر که میایه اینجا به بودا همونطور یک دور میزنه چون نمای بسیار خاص خودش داره. اساس داخل میشیم. مسئولین دیجا گفتن که بیشتر چیزا حفظ است و کس دست نزده و یونسکو هم قرار بود که بودای بامیان بسازه که کارم جریان داشت و بعد این موادایی است که از خود بودا ریخته پایان. از این مسیر میخوایم که داخل شویم، هرچند که بسیار بلند آمده است، اما تو به هر اتاق قضیه در کنار ما هستند. متاسفانه کسایی که اینجا در بودا بودن معلومات میدادن برای سیاحین، برای گردشگرها که چگونه از این محافظت میشه، چقدر سیاحین اینجا میاد. این معلومات مختصره که یک کارمند از اینجا مثلا از ریاست اطلاعات فرهنگ می باشه و معلومات میده به گردشگرها و سیاحین. متاسفانه بعد از تحولات در افغانستان یکی دو ماه گذشته اونا نیستن حاضر در کارشان، فقط گردشگرها خودشان میاین از اینجا داخل شهر بودا میشن و از اینجا میان میبینن، عکس برداری میکنن، تنها تکس میپردازن، اما کسی نیست که در مورد بودا با اونا معلومات بده. داخل میریم. اما تو زینه ها، امو زینه هایی که به خاطر بودا بوده ساخته شده، دست ناخورده همونطور باقی است. فقط هر 10 متر بعد یا 20 متر بعد یک مکان ساخته شده در کنار بودا که اینجا معلوم میشه که یکی از میمانخانه ها بوده که حالا براش مغاره میگن. داخل از این بسیار منظم است، کندنکاری بسیار منظم بوده تا در بسیاری از جاها رنگایی که در اون زمان شده، مثلا نمیدانم که از کدام مواد کار کردن، هنوزم باقی است. در کنار بودای شامامه 3 طبقه این گونه میشه که بخشی چهتا بگیرین. این گونه نقاشی شدگی است که به گفته گردشگرها و برخی تاریخدانا در این خانه همو کسایی که در کنار بودا بودن در زمان همو حکومت این حاکمیت داشتن از این خانه ها استفاده میکردن و بسیار به گونه خاص کندنکاری شده. همه تو از اینجا زیبایی که این مغاره در شهر بودا داره، زمانی که از اینجا از دان دروازه مغاره ها شهر بامیان میبینین، بسیار یک زیبایی خاص خود داره. مثلا زمین های کچالو است که خانه های مسکونی مردم است که راحت مردم اینجا بوده باش هم میکنن، کشتگزار هم دارن، دیخانی هم میکنن. معلوم میشه اینجا به خاطر حفاظت از این و به خاطر که گردشگرها اینجا بتونن راحت وارد شهر بودا شون و برن بالا شون، بودا را از بالا ببینن، راه را وجود داشت. از این راه خوب مثلا حفاظت کردن که تخریب نشدن. و اینجا به قول خود ما که از امو ارسیای بوداست. بخشی صاحب زله شدن از من. بخشی صاحب کمک کار داری؟ یک کمک زینا شخص نی؟ در هر چقدر که بالا برین به طرف بودا، از اینجا از اون طرف هم معلوم میشه که طرف چپ بودا میشه. در این کنار زینه که بالا میشن هر کس ارسیای ساختن که برای زینه ها روشنی بفته. ما کم زله شده میریم بالا دگم. اینجا طبقه دوم، همون جایی که قبلا در مغاره پایان بود، اینجا از همون مغاره هاست.
یک جای زیبا و جالب که داره. من رفتم پایان. یکی از جای بسیار زیبا و دیدنی اینجاست و بسیار یک نمای خاص خود داره. هر گردشگر که میآید به بامیان، به شهر بودا، اینجا میشینه و بسیار خوب منظره بسیار خاص پیش روی از سرسبزی از خانه‌های مردم معلوم میشه. سیاحینی که به زیر بودا میآیند. پیش از این میگفتن که صدها گردشگر در فصل تابستان، بهار اینجا به شهر بودا میآیند و از نزدیک شهر بودا را میبینند و در کنار از این عکس برداری میکنند به مغاره هایی که در کنار دو بودا قرار داره. از اونا میبینند. شهر بودا هر گوشه هر کنارش از آثارهای باستانی دیده میشه که خود گردشگرها را با خود جذب کرده است. میریم به داخل. نفتم بخشی سیف ببخشید. همین گونه دو منزل پایان، اما این کم کوچکتر از او است چون زیاد وسیع بود. کوچکتر است. این گونه جایی که مثلا بوده بسیار یک نمای خاص خود داشته که سنگش هم موادش کار شده و بسیار محکم هم است که باعث تخریب نیست اینجا. و هر گوشه از این مکان بسیار تزیین خاص خود داره. هر گوشهش واقعا دیدنی است. شهر بودا را بیشتر کسایی که در افغانای ما یا بیشتر گردشگرها و سیاحینی که از کشورهای بیرونی به اینجا به شهر بودا آمدن، نخستین مورد را که پرسان میکنن از بوتای بامیان افغانستان پرسان میکنن، چون یکی از آثارهای خیلی کهن تاریخی در افغانستان است و در بین جهانی هم شهره است. ما اساس اینجا نزدیک سر بودا میشیم. باش اینجا بالاش هم بخشی سب میتونین که بالا بین بسیار خطرناک هم است. باش من میشینم. این قسمت شانه های بوده است. این قسمت و اون قسمت شما هم قسمت که به تصویر میبینین زمانی که یونسکو و نهادهایی که میخواستن این بت بامیان بت شاهنامه را بازسازی بکنن آلایم از کار دیده میشه و اون قسمت بالا گردنشان است، گردن بت است و رویش است. فعلا اون طرف یک دست مکمل بودا از همون خود صورت بودا که تخریب است تا پایان. فقط یک پای چپ کم آثارش مانده و دو زانو و دو شانه. همه تا میریم بالا. بسیار زیبایی خاص خود داره. اون طرف که شما مشاهده میکنین تصویر کلکینچه های کنار بوداست. زمانی که بالا میشی به خاطر بالا شدن روشنی به زینه انداختن. میریم همه تو بالا. این کمک سخت‌تر میشه چون تخمیناً بخشی سه منزل 10 باشین به نظرت اگر همه تو یک چیز باشه. من پیشتر یادآور شدم متاسفانه که یه چیز نیست. کسایی که معلومات دارن اینجا وظیفه داشتن اکنون نیستن. ما کسی را پیدا کرده نتونستیم که اینجا با خود داشته باشیم. یکی از آثارهای دیگه است که اینجا پنجره است، قلف است و فکر کنم که برای سیاحین اجازه نمیتن. بسیاری از جای مغاره های کنار بودای بامیان به خاطر بسته است که اجازه نمیتن برای گردشگرها سیاحین و میگن که اگر اینا داخل شوند چون یک تعداد از چیزایی که داخل از این مغاره هست کنده شود برده شود، چون نقش و نگار بسیار خاص در دو مغاره‌ای که دروازه‌اش بسته است کار کردن. هر گوشه شهر بودا بسیار جای خاص خود داره. اینجا یک مغاره کلان است، نقش و نگار هم داره که حال داخل میشیم و کلکین برای از این مغاره چقدر منظم مثلا جور کردن که از اینجا نور میتابه و زمانی که چاشت میشه ظهر میشه هفته و اینجا بیشتر میشه و تماما از این
مغاره را روشن میکنه. ما داخل از این مغاره میشم. این طرف هم یک راستی ببخشید، این طرف هم یک مغاره دیگه است که هیچی راه برگشت نداره، بسیار پیش است تا ای آخر است که معلوم میشه آخرین نقطه که کندنکاری شده، یعنی دیگه اون طرف راه نداشته. اینجا بوده معلوم میشه آثار که خانواده اینجا زندگی میکرده، احتمالاً که استراحت میکردن. معلوم میشه که خانواده در این مغاره هم زندگی کردن نمی سالهای گذشته. ما داخل از این مغاره میشیم. بیشتر گفتم این گونه چت است که نمایش که توسط دست کنده شده و یکی از تاریکترین مغاره ها در کنار بود است و اون طرف که براتون پیشتر گفتم که تنها یک کلکین در پیش روی است، اونمون نور تنها به اینجا میتابه، دیگه تاریک است. میریم به سر بودا. جالبتر از همه شهر بودا در مقابل شهر بودا شهر غلغله است که او در یک تپه خاص دیگه است و او از خود یک تاریخ خاص دیگه خود داره. اما متاسفانه که اکنون کسی نیست که در این مورد معلومات بده برای ما و معلومات کافی به ما به شما شریک بکنیم. اما تنها میتونیم زیبایی های بت بامیان و شهر بودای بامیان به تصویر به شما نشان بدیم. میریم به یک منزل دیگه بالا که اونجا همون سر بوداست. اینجا همون یک گوشه از بوداست. اینجا را نسبتاً مستحکم ساختن و کتاره گرفتن که کسی از اینجا به پایان پرتاب نشه. من هم دیده نمیتونم. بسیار ارتفاع کلان است. آخرین نقطه بوداست که سرش است، هیچ آثار ازش وجود نداره. واقعا بالا شدن هم به شهر بودا و هم به خود بودا بامیان کار ساده نیست. در این روزا سیاحین گردشگرای ولایت‌های هلمند، قندهار، زابل، ارزگان، هرات به خود داره که بیشتر این سیاحین اینجا به شهر بودا میه. همین گونه ما از این راه آمدیم دیگه. از این ارتفاع بالاتر از این دیگه مغاره هیچ چیز دیگه وجود نداره. این از سر بودا، آخرین ارتفاعی که بودا داره. به تصویر مشاهده کرده میدانین از اینجا به گونه‌ای که ما الان اینجا میبینیم مکمل همین شهر بامیان که البته در اون زمانها هموار بوده و همین گونه زمین‌های زراعتی بوده، خانه‌های مسکونی نبوده. بسیار یک نمای خاص خود داشته. احتمال وجود داشته که پیش روی بودا یک باغ بوده باشه، یک باغ زراعتی که از او حاصلات برداشت میکنن. احتماله. واقعا هر گوشه از بودای بامیان یک زیبایی خاص خود داره. پس ما میریم به پایان میشیم. از طرف راست بودا آمدیم. والا پس از اینجا میخواهیم که دوباره پایان شویم. مصطفی جان همکارم است در بخش تکنیک. مصطفی چطور از بودای بامیان؟ والا برای من بسیار جالب بود. بار اولم بود که آمده بودم و هم همراه شما بسیار خوش گذشت. از بسیار چیزا هم دیدن کردیم و فهمیدیم که چی چیزای تاریخی در بامیان بوده و ما تا بالا ندیدیم. نه بسیار یک جای است شدی. با خدا بسیار ترسیدم، جدی برات میگم. از بغل بگیرم تاثیر بعد ما آخرین نقطه بودا هستیم، سر بودا که خیلی یک ارتفاع بلند است. از جا واقعا نه بخشی سب دیگه از اینجا پیش نرین لطفا. تشکر. بس لالا جان بیایی طرف که فشار لالایت خراب است.
خوش گذشت مصطفی؟ بسیار زیاد. خیلی تو پیش برو اگه افتادی تو اول گفتی که ما پشتت میفتیم. پس دوباره پایان میشیم از بودا. من که از این بودا دیدم و آمدم از دید خودم البته یکی از زیبایی هایی که این بودا داشته همین ارتفاعش بوده که از ارتفاع بلند بسیار جای از بودای بامیان معلوم میشه. بوت دیگه که در کنار بوت شمامه است معلوم میشه که شما به تصویر مشاهده میکنید واقعا که شهر بودای بامیان همین زیبایی هاش همین آثارهای تاریخیش به دل گردشگر چنگ میزنه و گردشگر را به خود جذب میکنه. کنار چپ بوداست همون گونه که در کنار راستش مغاره های در کنار بودا بود و معلوم می شد که بسیار نقش نگار و بسیار دستکاری بسیار خوب شده بود کار گرفته شده. همونطور در این طرف هم است. تاریخ نویسا در بامیان یک بار دیگه که من قبلا به بامیان آمده بودم برام گفته بودن که در کنار از این بودا این مغاره ها از اشراف زاده های همو زمان بوده که در اینجا زندگی میکرده و اقتداد از این همو کارهایی را که مثلا شاه انجام میداده در اینجا صورت میگرفته و بیشترین زیبایی هایی را که بود به خود جا داده اینجا جایی که ما نشستیم بیرون شهر بودا را مثلا معلوم میشه. شهر بودا از اینجا به قول از اینا دیگه به قول ما که اینجا کلکینشان بوده دیگه ارسیشان بوده از اینجا میشتن پایتو بسیار خوب چون بامیان سرد است پایتو میدادن خود حتما ما مال پایتو میدیم خود کمه و شهر بامیان از اینجا بسیار زیبا معلوم میشه. همین زمینای زراعتی و خانه‌های مسکونی و کسایی که بود باش دارن. کسی که از اینجا از بودا شهر را میبینه زیبا میشه و کسایی که در شهر هستن بودا را میبینن. خلاصه هر گوشه از بودای بامیان زیبایی خاص خود داره. اینجا هم یکی از مغاره های کنار بوداست بسیار زیبا. قطار گرفتن که کسی بیرون نفته که ارتفاع خیلی بسیار زیاد است و هر مغاره که در کنار بودا بوده نشان میده که اینجا خانواده ها زندگی میکردن اما از نقش و نگار خانه ها و همین مغاره ها معلوم میشه که مردم ها زیاد در اینجا زندگی میکردن و اینجا مردم میگن که تا می سالهای پیشم بسیار کسا اینجا زندگی میکردن. اینجا یکی دیگر از مغاره هاست که واقعا دیدنی است بسیار خاص کار شده. بخشی صاحب اگر کم پیش بی یعنی بسیار زیبا کار شده اینجا که دیدای خاص خود داره. دستکاری های بسیار خاص شده
بسیار جالب است و ای کاش ما میتونستیم که یکی از باستانشناسای بامیانی را اینجا با خود می داشتیم که برای ما بیشتر می گفتن. همینطور اینجا مغاره دیگه است. ده ها مغاره در کنار بودا است که هم یکی از همون مغاره است که همون کارهای دست که شده، نقش و نگار که شده هم داره. 4 زل است، احتمال وجود داره که باستانشناسا هم گفته بودن برای ما سال گذشته که اینجا همو قاضی ها، جای قاضی ها بودن که در کنار از این 4 بودا فیصله می کردن و نسبت به دیگه مغاره های زیباتر است. اینجا هم آخرین زینه است که ما پایان میشیم پس از کنار چپ بودا. مغاره های بامیان در کنار بودا که هستند، زیباترینش این نقطه است که کشتزارها هم است و همه اکنون هم چند تن از خانواده اونجا زندگی میکنن، بودباش دارن و آب غذایشان از پایان میبرن بالا. هنوز هم است. ما خواستیم که با این خانواده مصاحبه داشته باشیم، حاضر نشدن که با ما صحبت بکنن، اما کسانی که در این مغاره ها زندگی میکنن یک لذت خاص خود در شهر بودای بامیان داره. اما با آن گونه که قابل استفاده باشه این مغاره نیست، اما یک تعداد از خانواده های فقیر بامیان نشین اینجا در این مغاره ها زندگی میکنن. بیشتر گردشگرایی که در این روزا به شهر بودای بامیان میان، بیشترشون از کابل، از بلخ، از قندهار، از ارزگان، از ولایت‌های میان که اکثر گردشگرا شهر زیبای بامیان ندیدن. اینجا 2 گردشگر دیگر هم در کنار خود دارم که از اونا میپرسم. سلام. سلام. خوبین جور صحتمند؟ نامتون چی است؟ نام مرزی است. مرزی است. چی زیبا نام همشیره ما مرزی است. خوب است. خواجان از کجا آمدین؟ ما از کابل. چی گفته آمدین بامیان؟ فقط به یک سیاحت. قبلا بامیان آمده بودین؟ نه خیر نتونسته بودیم بیایم چون قبلا اوضاع قسم دیگه تعریف میکردن. فعلا گفت کم معلومات پیدا کردیم که راحت است، مشکل نیست، آمدیم که فقط از بوتای بامیان از بامیان دیدن کنیم. چقدر وقت میشه که در بامیان هستین؟ فقط این امروز رسیدیم، فقط شاید 1 ساعت 1.5 ساعت. چقدر زود از منصوب وقت حرکت بله بله. تازه آمدین بودا یا جای دیگه بامیان؟ فقط اول آمدیم از بودا دیدن کنیم، باز با تعقیبش شاید شهر بامیان. مصرفیت دارید؟ ما دکتر هستم. ماشاءالله. آمدید از بودای بامیان رو ببینید، مغاره‌اش بله رو ببینید؟ بله بله دقیقاً. چی یافتین؟ امن بود؟ کسی براتون مزاحمت نکرد؟ چقدر خوش هستین از این وضعیت؟ اولا وضعیت خود ناخوشایند است. فعلا در مجموع تعریف بیجا نمی کنم که ما بسیار راحت هستیم. به می منظور خواستیم که از می مزیقه خود خارج بسازیم و بتانیم که اقلا یک از ولایت‌های افغانستان را دیدن بکنیم. منتها از نظر امنیتی ما راحت آمدیم، هیچ مشکل در مسیر راه بر ما ایجاد نشد. یه خانه اقارب است؟ نه خیر نه خیر نه. یا هتل گرفتین؟ نه فقط آمدیم شاید
هتل بگیریم دیگه حتما. پیسه آوردین که دقیقاً. آشپزی خوب دار میکنین، تصمیم دارین در چکر والا بامیان؟ ببینیم که اگر غذای خوشایند بود، غذای خودشان استفاده خواهد کردیم، در غیر از او شاید چند روز خودمون میمانید؟ ببینیم. اگر بر ما خوب بود شاید 3-4 روز بانیم، اگر در غیر از او باز تا آمدیم. ما ببخشید پرسان میکنیم در کدام مورد شما دکتر هستین؟ دکتر ما در بخش نسایی ولادی، متخصص نسایی ولادی هستم. بسیار خوب. در روزا شما حتما مصروف کار خودتان هستین دیگه. دقیقاً. چطور مریضا را علاج کردین بامیان آمدید؟ خب دقیقاً باید ما در مجموع با مردم خود باشیم و با خودم زندگی است، باید از زندگی لذت برد. به عنوان سوال اخیر چند عضو خانواده آمده اینجا به بامیان؟ ما 5 کی عضو خانه. اولاد امروز اولاد آمدیم. پدرشون هم آوردی امروز؟ با تاسف نامدن نه. حتما نآوردین شما. خودشان نخواستن. خب بسیار خوب. خوشحال شدم، بسیار تشکر لطفتان که ما است. فرصت دادین از بامیان لذت ببرین. واقعا بامیان بسیار یک شهر دیدنی افغانستان است، یک شهر تاریخی است. هر گوشه و کنارش توصیه براتون میکنم اگر به بودا بالا شدین از این کتارا محکم بگیرین، دم گرفته بالا شدین که اگر تکلیف فشار داشتین خدا نخواسته. مهربان هستین. تشکر. خیر باشین. زنده باشین. سیاحین گردشگرها از ولایت‌های کشور با جمع از خانواده‌هایشان میان و تاکید دارند که راه‌ها امن و امان است، برای هیچ کس ممانعت وجود نداره و آرام آرام بامیان یک بار دیگر گردشگرایش برش جا داده و رستوران‌ها همو سوغاتی هایی که مردم از اینجا میخره در شهر بازارش باز است و مردم خریداری میکنه. با ما باشین. از بامیان برنامه‌های خیلی زیاد دیگه هم داریم که خدمت شما تقدیم میکنیم.